Voy a hablar sobre una tierra donde es pecado volar y la gente no tiene derecho a ser ella misma. Una parte del mundo donde las mujeres aún son ciudadanas de segunda, tratadas peor que en animales, a latigazos por unos matones que causan un sufrimiento terrible en la gente. Queridos amigos, antes de saludar con su permiso, quiero culminar mi discurso diciendo que la verdadera salvación y la verdadera espiritualidad se basan en la libertad de pensamiento, en la búsqueda de la humanidad, que implica libertad para todos. Buenos días. Es un placer tener la oportunidad de contaros la verdadera historia del destino de las mujeres en mi país. مرا بشنوید لطفاً. من از سرزمین حرف میزنم که در آن هیچ فردی حق این که خودش را داشته باشد ندارد، به ویژه زن بودن که سنگین ترین جرم است و زن جنس دوم به شمار می آید. دوستان گران ارج، اجازه دهید پیش از روز بخیر گفتن با این جمله شایگان سخنان خود را آغاز کنم که رستگاری واقعی و معنویت راستین در اندیشیدن برای آزادی همگان و استادگی برای تحقق این ارجمند والای انسانی یعنی آزادی است برای همه مردم دنیا. اینک روزتان بخیر. خوشنودم از این که فرصت مساعد گردید تا روایت واقعی آنچه بر سرزمین من مردمان آن بخصوص زنان گذشت و میگذرد را برایتان به روایت بگیرم. 20 سال قبل از این با نشست بن و شکلگیری دولت پسا طالبانی گمانمان بر این بود که مبارزه علیه دهشت افغانی یک امر متعهدانه جهانی است که میتواند جهان را از تاریکی و وحشت رهایی بخشد. باور من و هم نسلانم این بود که با سرازیر شدن میلیون ها دلار از جانب جامعه جهانی و اتحادیه اروپا و دفاع همگان از دموکراسی و آزادی استادن جهان در کنارمان دیگر شاهد جنگ، خشونت، بیوه شدن، یتیم شدن، سنگسار، محاکمه صحرایی، ازدواج اجباری کودکان نخواهیم بود. قتل، شکنجه، ترور و وسائل موارد. انتحار، بد دادن دختران، تبعیض جنسیتی و غیره در میان مردم افغانستان نخواهیم بود. اما در برابر چشمان ما و جامعه جهانی بزرگترین تراژدی برخاسته از فساد و خیانت رهبران دزد و پلشوی حکومت قبلی اتفاق افتاد و باعث بدبختی میلیون ها انسان گردید و جهان با سکوت عجیب و عمیق نظاره‌گر آنچه بر مردمان آن سرزمین رفت که زیر سلطه یک گروه تروریستی وحشی قرار دارند بود و می باشد. سرکوب، قتل، زندانی ساختن، شلاق زدن، تیرباران کردن نظامیان، کشتن فعالین مدنی زن و مرد، بستن درب مکاتب و دانشگاه‌ها، لطوکوب و اسیر ساختن زنان معترض، فقر، فروش دختران از نوزاد تا 10 و 15 ساله، همه سرنوشت سیاه و خیلی تلخ همکنون مردمان گیر مانده در سرزمین من است. خانمان و آقایان، با شنیدن صدای عدالت خواهی ما و استادن در کنار ما با تعهد اساسی و بنیادین در امر مبارزه با تروریسم و دهشت افغانی صف دادخواهی مان را تقویت ببخشید. صدای دادخواهی ما را برای محاکمه شدن دزدان و پولشویان حکومت قبلی که دارایی‌های مردم افغانستان را با خود بردند بشنوید. آنها را مورد بازرسی خود قرار دهید تا حق مردم حفظ گردد. از همکاری‌های بشریتان در افغانستان نظارت کنید و آن را به دستان نیروهای خودتان به مردم نیازمند برسانید. در غیر آن باعث تقویت
و رشد دهشت افغانی گردیده خطر تروریسم جهانی را و منطقه را تهدید خواهد کرد. من صدای مردمی هستم که دسترسی به آزادی و عدالت کمترین حق انسانی آنها است و این بستگی به وجدان و تعهد روشن جهان دارد. قابل یاد دهانی است که هنوز هم زنان و مردان زیادی در افغانستان و کشورهای دیگر گیر ماندند که خطر مرگ و بی سرنوشتی تهدیدشان می کند. در اخیر از حمایت‌های بی‌دریغ جامعه جهانی، اتحادیه اروپا، به ویژه کشور دوست اسپانیا سپاسگزاری می کنم. تاریخ و مردمان کشور من عملکردهای نیک شما را هرگز فراموش نخواهند کرد. در قلب و حافظه خود ثبت کرده و آن را برای همیشه در تاریخ خویش حک خواهند کرد. درود بر شما. وقت بخیر.